میتونستید برای درمان قطعی سرفه هاتون، چه سرفه های خشک، خلطار یا سرفه های مزمن شبانگاهی، یه روش خیلی راحت و ساده در منزل میتونید انجام بدید تا یه 2 یا 3 شب به راحتی جواب بگیرید. توی این ویدیو انواع راهکارها رو خدمتتون ارائه میدم، علاوه اون روش معجزه‌آسای درمان قطعی سرفه ها رو. لطفاً تا پایان ویدیو با من همراه باشید. ببین دوستان، اگر علائم سرماخوردگی دارید، هر شب قبل از خواب داخل آب ولرم مقداری نمک بریزید که شوریش رو احساس بکنید و از راه دهان و بینی غرغره انجام بدید. مخصوصا غرغره کردن از راه بینی باعث شستشوی سینوس ها، بینی، دهان و حلق میشه. هرچه راه هوایی شما تمیزتر بشه، ضد عفونی شده باشه، علائم سرماخوردگیتون به سرعت از بین میره و باعث بهبودتون خواهد شد. روش بعدی که میتونم توصیه بکنم براتون استفاده از شیر گرم و عسل هست. به مقدار 1 لیوان شیر داغ، داخلش 1 قاشق غذاخوری عسل بریزید، 1 قاشق مرباخوری نشاسته گندم بریزید داخلش، هم بزنید و قبل از خواب میل بکنید. اگر سرفه خشک دارید که ادامه دار هست، بسیار تسکین میده سرفه هاتون رو. روشی که برای درمان سرفه هامون استفاده از چای دارچین و زنجبیل هست. زنجبیل خاصیت ضد التهابی داره. دارچین هم گرمابخش هستش، باعث رفع علائم سرماخوردگی میشه. یه دمنوش دیگه‌مون هست دارچین و زردچوبه. زردچوبه خاصیت آنتی اکسیدانی داره، پس این ترکیب با هم باعث کاهش علائم سرماخوردگی میشه. عزیزان، من در ویدیوهام سعی میکنم تا حد امکان از داروهای شیمیایی دورتون بکنم و توصیهم مصرف گیاه و میوه هستش و روش‌های طب سنتی. بخاطر همین برای رفع سرفه‌های خلطدارتون توصیه درمان خانگیم استفاده از بخور هستش. بخور آب گرم که داخلش نعنا یا اوکالیپتوس هم ریخته باشید، باعث نرمتر شدن راه هواییتون میشه، باعث مرطوب شدن هوای اتاق میشه و اون بسیار خوب هست برای دفع خلط و کاهش تحریک گلوتون که سرفه رو باعث میشه. روش دیگه، هر روز اگر میتونید 1 دونه خرمالو مصرف کنید. خرمالو هم خاصیت آنتی اکسیدان داره و علائم سرماخوردگی رو از بین میبره، اما دقت کنید مصرف بیش از حد خرمالو باعث تحریک روده میشه. بخاطر همین زیاده روی نکنید در مصرفش، ولی اگر بتونید روزانه یا 2 روز 1 بار 1 دونه استفاده بکنید خیلی خوب هست. اما 2 روش دیگه برای کاهش سرفه‌های خلطدار ارائه بدیم. یکیش استفاده از چند قطره عصاره آویشن داخل 1 لیوان آب گرم هستش. آویشن خاصیت ضد باکتریایی و ضد عفونی کننده داره و بسیار مفید هست. روش بعدی، 1 عدد سیب زمینی رو بخارپز بکنید، له کنید، داخلش 1 قاشق مرباخوری عسل بریزید و میل بفرمایید، باعث کاهش سرفه‌های خلطدارتون میشه. و یک روش هم برای سرفه هایی که علتش سرماخوردگی نیست. دمنوش چای کوهی و آب سیب بسیار مفید هست، مخصوصا اگه سرفه هاتون علتش رفلاکس معده بوده باشه یا آلرژی داشته باشید به ماده خاصی. همچنین محیط رو مرطوب نگه دارید تا حد امکان. آب زیاد مصرف کنید چون باعث رقیق شدن خلط و بهبود روند دفع خلط خواهد شد. از دود و سیگار هم دور باشید چون ریه رو تحریک میکنه و سرفه رو افزایش میده. اما برسیم به ترکیب معجزه‌آسای درمان سرفه‌های مزمن شبانگاهی، سرفه‌های خشک و یا خلطدار. شبها قبل خواب 1 لیوان آب جوش، داخلش 1 قاشق غذاخوری، ترکیب 4 تخمه که در عطاری ها وجود داره، میتونید تهیه بفرمایید، به همین نام هم معروف هست. بریزید، اجازه بدید که دمای آب کم کم پایین بیاد. به مدت 10 دقیقه صبر کنید. اگه با قاشق امتحانش بکنید یک غلظت خاصی رو احساس میکنید. تمام مواد مغذی این ترکیباتی که داخل 4 تخم هست شامل تخم ریحان، تخم گشنیز، بهدانه و سمغ درخت و بعضی مواد دیگه وارد آب میشه. بسیار مؤثر هست در درمان عفونت دستگاه تنفسی. این ترکیب رو به مدت 2 یا 3 شب استفاده بکنید. قطعاً تغییرات چشمگیر رو در تعداد دفعات سرفه هاتون و شدت سرفه ها شاهد خواهید بود. از اونجایی که دوره سرماخوردگی 7 تا 10 روز طول میکشه و 3 روز اول رو امکان سرایتش بیشتر هست، اگر علائم سرماخوردگیتون سرفه و عطسه هست، حتما توصیه میکنم دستمال بگیرید جلوی بینی و دهنتون موقع
سرفه و عطسه و بلا فاصله بعدش با مایع دستشویی با صابون جلوی دماغتون رو بشویید. چرا؟ چون این باکتری هایی که در حین سرفه و عطسه خارج میشن فقط با دستمال و آب خالی از بین نمیرن. یک سری مواد شوینده لازم هست که اینها رو ضدعفونی کنه و از بین ببره. این روش هم خیلی خوب هست برای کاهش علائم سرماخوردگی و زودتر از 7 روز علائمتون بهبود پیدا میکنه. امیدوارم همیشه سالم و تندرست باشید و هیچ وقت مریض نشید. متشکرم از اینکه کنارم بودید.